یه سوال تابعی جالب اینجا داریم و میخوایم بریم هم حلش کنیم. پیشنهاد میکنم قبل از اینکه راه حل رو ببینید خودتون برید فکر کنید تا از حل این سوال جالب بهره مند بشید. میگه که یه تابع از آن مثبت بار مثبت داریم به طوری که f(x) به علاوه y تا f(x) به علاوه y2 مساوی f(x) به علاوه 2y. بریم ببینیم چی کار میتونیم بکنیم. این سمت سوال، این سمت معادله در واقع یه کار جالبی میشه کرد. f(x) به علاوه 2y رو اگه من به y مقدار 1/2 f(y) رو بدم ببینیم چه اتفاقی میفته. این ور رو فعلا کاری نداشته باشید، ولی ببینید اینجا چه اتفاقی میفته. این ور یه تقارنی اتفاق میفته که من میتونم اینو بنویسم f(x) به علاوه f(y) و اینجا اگه من جای x و y رو عوض کنم این ور هم یه اتفاق میفته که f یه چیزی مساوی f یه چیز دیگه میشه که اگه من اینجا 1:1 سوال رو داشته باشم میتونم با خط زدن این f ها در مورد این دوتا چیز کم بحث کنم و سوالمو جلو ببرم. پس با این ایده تقارنه به 1:1 میرسیم و سعی میکنیم که 1:1 رو ثابت کنیم. خب بریم جلو. اگه من معادله مسئله رو پی x و y بگیرم، خب چیزی که اولین ایده که واسه 1:1 به ذهنمون میرسه اینه که چون یه y اینجا وجود داره بیرون سوال، بیرون f، پس اگه من بگیرم f(y1) مساوی f(y2) شاید بتونم ثابت کنم که y1 مساوی y2. خب بریم این مقدار رو بدیم به x هم بدیم یه مقدار ثابتی که بتونیم اینا رو با هم مقایسه کنیم. یعنی بدیم پی c و y1 و پی c و y2. اتفاقی که اینجا میفته رو ببینید با جایگذاری این دوتا چه اتفاقی میفته. اینجا که fc رو داریم، یعنی تو این دو طرف fc رو شاید بتونیم خط بزنیم، ولی اینجا ببینیم آیا این قسمت ها با هم مساوی میشن یا نه. خب داخلین اگه بررسی کنیم اصلا f(y) وجود نداره، پس ما نمیتونیم از این فرض درست استفاده کنیم و نمیتونیم مساوی بودن اینا نتیجه بگیریم که بعد بگیم که y1 مساوی y2. پس این ایده جواب نمیده. پس بذارید که من این ایده رو خط بزنم و بریم سراغ یه کار دیگه. سعی کنیم دو تا عبارت رو خودمون بسازیم که افاشون با هم برابر باشه. فعلا بیایم فرض کنیم که f(x1) مساوی f(x2) و بگیم که چرا x1 مساوی x2. خب من اینجا یه دونه f(x) خالی دارم و اگه بتونم این تیکه رو یه فرمی بنویسم که مساوی یکی از این دوتا بشه، مثلا فرض کنید که اینجا x1 باشه، یعنی به x بدم x1 و این تیکه رو یه وای پیدا کنم که این عبارت مساوی x2 بشه. اون موقع ببینید چه اتفاقی میفته. اون موقع من میتونم این دوتا رو خط بزنم چون f(x1) مساوی f(x2) و به هم نتیجه میده که y مساوی 0. خب و من اگه اینجا و من چطوری میتونم مثلا اینجا رو مساوی x2 بسازم؟ اینکه خودش x1 اینا هم مثبتن، پس x2 باید بزرگتر از x1 باشه. پس من قبلش لازمه که این فرض رو انجام بدم که x1 کمتر از x2. وقتی این فرض رو انجام بدم، حالا این فرض فرقی نداره دیگه، میتونیم فرض کنیم x2 کمتر از x1 چون این دو تا واقعا عبارت متقارنین، مهم نیست. می‌بینیم بدون کاسته شدن از کلیت مسئله این فرض رو انجام بدیم. خب وقتی این فرض رو انجام میدیم بیایم یه ادعایی بکنیم که y صفری وجود داره که من بتونم x2 رو به این فرم بنویسم. x1 به علاوه y صفر f(x1) به علاوه y صفر به توان 2. گفتیم دیگه اگه بتونیم این کار رو انجام بدیم این با این خط میخوره چون افاشون با هم برابره و y صفر چون عضو آر مثبته و اینجا نتیجه میشه که y صفر مساوی صفره. خب این به من تناقض میده دیگه چون صفر اصلا عضو آر مثبت نیست. پس این اتفاقی که اینجا افتاده بنویسم اینجا این اتفاق میفته و y صفر میشه. پس بریم این ادعا رو ثابت کنیم.
ادعامون چی بود؟ وای صفری وجود داره عضو آر مثبت که x2 مساوی x1 به علاوه وای صفر f x1 به علاوه وای صفر به توان 2 باشه. خب اینو میام یکم ساده تر میکنم و مرتبش میکنم. وای صفر به توان 2 به علاوه وای صفر f x1 به علاوه x1 منهای x2 مساوی 0. اگه بیام این معادله درجه 2 رو حل کنم، وای صفر مساوی منفی f x1 مثبت منفی این رادیکال میشه که خب چون من میخوام این عضو آر مثبت درست کنم، ترجیحم اینه که این منفیه نباشه دیگه، خودم دارم میسازمش. پس بیایم این منفیه رو حذف کنیم و ببینیم که این چرا عضو آر مثبته. خب منفی f x1 مثبت رادیکال f x1 به توان 2 به علاوه 4 تا x2 منهای x1. این که این برعکس شده به خاطر اینکه منفی 4 تا ضریب این در این منفیه رو من داخل این تاثیر دادم که x2 منهای x1 باشه. خب این تیکه عبارت مثبتیه این قسمت و اینم که f x1 به توان 2. از اینکه رادیکال بگیریم این خودش بزرگتر مساوی f x1 که وقتی هم که به اضافه یه عبارت مثبت میشه خب قطعا اکیداً بزرگتر از اینه. خب پس من اینجا یه چیز عضو آر مثبت دارم دیگه، این منفی باشه مهم نیست چون این ازش بزرگتره، این به هر حال مثبته. پس من همچین وای صفری دارم و ادعام ثابت میشه. خب حالا که ما این ادعا رو ثابت کردیم میتونیم یک به یکی f رو نتیجه بگیریم. چرا؟ چون اونجا برهان خلفمون به تناقض میرسید چون x1 کمتر از x2 فرض کرده بودیم و این نتیجه میداد که x1 باید مساوی x2 باشه. شاید بگید که این نتیجه میده که x1 بزرگتر مساوی x2، ولی خب من میتونم برعکس همین فرض انجام بدم و دوباره این کار رو تکرار کنم و از اون دوتا من میتونم نتیجه بگیرم که x1 مساوی x2. برای همین من یه بار این کار رو انجام دادم. خب فعلا فرضی که بهمون اضافه شد اینه که داشتیم f از آر مثبت و آر مثبت و f 1 به 1. خب اون مقداری که اول ویدیو گفتم و اینجا بدیم، یعنی به y بدیم 1/2 f y. پس من از پی x و 1/2 f y استفاده میکنم. اینجا این رو دارم و این قسمت هم این عبارت متقارن که اگه اسم این معادله رو بذارم qx و y، میتونم از مقایسه کردن این دوتا معادله یعنی qx و y و q y و x پی ببرم که این دوتا برابرن. خب وقتی برابر این دوتا رو داشته باشم با یک به یکی میتونم این f ها رو خط بزنم، چون میدونم که اگه f x1 مساوی f x2 باشه x1 هم مساوی x2. پس میتونم اینجا داشته باشم که y به علاوه 1/2 این عبارت متقارن به علاوه 1/4 f x2. همینطوری تا این قسمت اینا رو خط میزنیم و اینجا داریم که y به علاوه 1/4 f x2 مساوی x به علاوه 1/4 f y2. اسم این مدل رو میذارم rx و y. خب اینجا اگه به y یه مقدار ثابت بدیم میتونیم جواب سوالو به دست بیاریم. مثلا به y بدیم 1. پس من از rx و 1 استفاده میکنم و f1 رو میگیرم a. پس داریم 1 به علاوه 1/4 f(x) به توان 2 مساوی x به علاوه 1/4 a به توان 2. اگه اینا رو مرتب کنیم در نهایت به این میرسیم که f(x) مساوی 2 رادیکال x به علاوه c که تو اون c مساوی a2/4 منهای 1 a هم که f1 بود و این اگه تابع وجود داشته باشه به ما میگه که f1 باید مقادیر بزرگتر مساوی 2 رو بپذیره. چرا باید f1 مقادیر بزرگتر مساوی 2 رو بپذیره؟ که این عبارت بزرگتر مساوی 0 باشه، که این عبارت داخل این رادیکال بزرگتر مساوی 0 باشه که بتونیم تعریف شده داشته باشیمش. خب پس جواب ما هست f(x) مساوی 2 رادیکال x به علاوه c. حالا فقط کافیه جواب رو بررسی کنیم و از این اطمینان حاصل کنیم. برای بررسی جواب ببینیم که تابعمون چی بود. تابعمون بود f x به علاوه y تا f x به علاوه y2 مساوی f x به علاوه 2y و اینم جوابمونه. خب اینجا جایگذاری میکنیم به این میرسیم. اگه من اینجا واسه این f هم جایگذاری انجام بدم به این میرسم که اگه اینا رو به توان 2 برسونم
به همچین عبارتی میرسم که خب این با این برابره، این با این برابره، این با این و این هم با این کاملا جواب میده. پس این جواب مسئله من هست.